عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت دوستانم و امیدوارم هر جا که هستید خوب و خوش و سلامت باشید. بسم الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین و هو خیر ناصر و معین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. درس هشتم آموزش روحانی قرآن مجید را آغاز می‌کنیم با تلاوت فراز از آیه 45 سوره عنکبوت که فرمود اعوذ بالله من الشیطان الرجیم اقم الصلاة ان الصلاة تنهی عن الفحشاء والمنکر. یعنی نماز را به گونه اقامه کنید از لحاظ شرایط و اجزای آن که بتواند در تربیت انسان تأثیر گذار باشد، یعنی اینکه انسان را از کارهای زشت بزرگ مثل انحرافات جنسی و از کارهای زشت که متروک در جامعه و ممنوع در شهر مثل بی‌حجابی باز دارد. در درس هشتم آشنا می‌شویم با شکل و نام واو مدی یا همون ضمه کشیده با این علامت که معمولاً یک ضمه قبل از واو قرار دارد، لذا به این میگن ضمه کشیده، و همینطور آشنا می‌شویم با طرز خواندن حروف الف با این علامت. خب در درس هشتم نیز ما 3 هدف رو دنبال میکنیم. یکی این که واو مدی رو از نظر شکل و نام و صدا و وجه نامگذاری آن را بشناسیم و همینطور کلماتی را که دارای واو مدی هست آنها را بسازیم، و سوم این که بتوانیم حروف الفبا را به شکل ترتیبی یا به شکل اتفاقی با واو مدی بخوانیم و همینطور بتوانیم کلمات را که دارای واو مدی هست به صورت تفکیکی و ترکیبی، یعنی بخش بخش و با هم بتوانیم بخوانیم. پیش از آن که الفبا را با واو مدی بخوانیم بد نیست بدانید که واو مدی این گونه ساخته می شود. ضمه کوتاه را در نظر می گیریم، مقدار کشیش یا مد به آن اضافه می کنیم، ضمه کشیده و واو مدی به وجود می آید. اما الفبا این گونه با واو مدی خوانده می شود: او، بو، تو، ثو، جو، حو، خو، دو، ذو، رو، زو، سو، شو، سو، ضو، طو، ضو، عو، قو، فو، قو، کو، لو، مو، نو، و، هو، یو. شما هم این گونه بخوانید، انشالله درست بخوانید، موفق باشید. با واو مدی کلمات قرآنی میسازیم و پیش از آن بد نیست که بدانیم که واو مدی با حرف مضموم پیش از خود یک بخش جداگانه از کلمه را تشکیل میدهد و میسازد. پس بنابراین ما کلمات قرآنی این گونه میسازیم. مثلا میگیم نو با رو میشود نورو، یا خا با لی با دو با نه میشود خالدون، یا تو با ع با دو با نه میشود توعدون. حالا کلمات قرآنی را با واو مدی به صورت بخش بخش و با هم میخوانیم. مثل این نمونه میبینید که ف و بحوها میشود فذبحوها، لا یخافون لا یخافون، یا یموتو یموتو،
فمود فمود یوصل یوصل سهون سهون خالدون خالدون یراؤون یراؤون تورون تورون نوحیها نوحیها سیکون سیکون لاعنون لاعنون یوقنون یوقنون فیکون فیکون تقولون تقولون ظلمون ظلمون قلوبون قلوبنا خاسرون خاسرون یخادعون یخادعون یقیمون یقیمون وقودوها وقودوها. خب این چنین شما هم مثل من جدا جدا و با هم کلمات را بخوانید و بارها تکرار کنید تا خوب بتوانید یاد بگیرید. اما تمرین صداهای کشیده، ما تا هنوز 3 تا صدای کشیده الف مدی، یای مدی و وای مدی را خواندیم و کلمات زیر را خودتان با این 3 تا صدا بخوانید، چون این تمرین هست و خود شما در حضور کسان قرآن بلد هست این صداها این کلمات بخوانید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.